در یکی از جلسات دادگاه پرواز شماره 752 فرمانده پدافند هوایی سپاه اعتراف غیرمنتظره‌ای میکنه. اینکه محل استقرار موشک‌انداز سرنگون کننده هواپیمای اوکراینی رو از سیستم یکپارچه پدافند هوایی ایران زیر نظر ارتش مخفی کرده بودند. به دنبال سوالات پی در پی خانواده‌های جانباختگان که استقرار موشک‌انداز با کدام مجوز انجام شده، فرمانده نهایتاً مرجع صدور مجوز رو دفتر رهبری معرفی میکنه. در جلسه دیگه افسر سپاهی شلیک کننده به هواپیما ادعا میکنه نمیدونسته موشک‌اندازش در مسیر پروازهای مسافربری مستقر بوده، ولی بعد مطلع میشه که فرماندهانش سند دروغ بودن ادعای او رو به دادگاه ارائه کردن. افسر به تلخی گلایه میکنه که قرار نبوده این سند رو کنن. اینها تنها بخشی از وقایع دادگاه غیرعلنی پرواز 752 هستند که حکومت ایران از افکار عمومی پنهان نگه داشته. این برنامه به بازخوانی بین سطور مستندات مرتبط با این دادگاه اختصاص داره. در 18 دی 1398 موشک‌های زمین به هوای سپاه پاسداران پرواز شماره 752 هواپیمای بین‌المللی اوکراین رو سرنگون می‌کنند و 176 سرنشین اون رو می‌کشند. پس از 3 روز انکار علت واقعی سرنگونی هواپیما، سرانجام با انتشار اطلاعات گسترده در مورد واقعه در سطح جهان، حکومت ایران مجبور میشه تا به شلیک موشک‌های سپاه به پرواز مسافربری اعتراف کنه. در هنگام چرخش کاملا در حالت نزدیک شونده به یک مرکز حساس نظامی سپاه و در ارتفاع و شکل پروازی یک هدف متخاصم قرار می‌گیرد که در این شرایط بر اثر بروز خطای انسانی و به صورت غیر عمد هواپیمای مذکور مورد اصابت قرار گرفته که متاسفانه خانواده‌های جانباختگان تلاش زیادی رو برای پیگیری حقوقی پرونده پرواز 752 در ایران انجام میدن و با حجم عظیمی از پنهانکاری‌های حکومتی جدید مواجه میشن. پدیده‌ای که برای مقابله با اون ناچار به تلاش‌های پیچیده در شرایط نابرابر هستند. عباس صادقی هستم که دخترم سهند، پسرم الوند، عروسم نگار و نوه 5 ساله شیرین زبانم صوفی در سحرگاه شوم 18 دی ماه 98 با شلیک موشک‌های سپاه همراه با 173 همسفر که 29 تن آنان کودک بودند به قتل رسیده و زمان برای آنها و ما قربانیان غیر مستقیم این جنایت متوقف شد. برای اینکه دروغ پراکنی در رسانه‌های داخلی به خصوص صدا و سیما پیرامون این فاجعه بدون پاسخ نماند و ما را به رسانه راهی نیست، پس به حکم انصاف و عدالت و قانون حق داریم در مورد این فاجعه ملی برای روشن شدن حقیقت سکوت نکرده و افکار عمومی را روشن سازیم. با ارجاع پرونده به دادگاه به جای کپی برداری از اوراق مورد نیاز که حق قانونی شاکیان بوده، فقط اجازه مطالعه پرونده، یادداشت برداری، خلاصه نویسی داده شد. آن هم در شرایط بسیار غیر متعارف روحی با خون دل، خشم و نفرت و فریاد در گلو مانده ناشی از روشن شدن بعضی از حقایق این جنایت در اوراق پرونده در زمان محدود و در حالی که خودم هم باید هر از گاه در دادگاه صحبت می‌کردم، از جلسات یادداشت برداری می‌کردم. با تطبیق یادداشت‌های ثبت شده از دادگاه و پرونده‌ها و سایر گزارش‌های اختصاصی و عمومی از جلسات محاکمه، اکنون میتونیم به تصویری کاملتر از وقایع دسترسی پیدا کنیم. یک مشت آدم جنایتکار چطوری ممکنه که در تحقیقات شرکت داشته باشن؟ چاقو چجوری ممکنه دسته خودشو ببره؟
محاکمه به صورت غیرعلنی در 20 جلسه و در شعبه دوم دادگاه نظامی 1 تهران برگزار میشه. جلسات اون در پاییز 1400 شروع و سپس با وقفه طولانی در زمستان 1401 به پایان میرسن. از شرح جلسات پیداست که خانواده‌های حاضر از همون ابتدا به چارچوب برگزاری دادگاه و حتی عنوان معنیدار اون اعتراض داشتن. یکی از مسائل بسیار مهمی که ما همون در دفعه اول دیدیم این که پلاکاردی که پشت آقای قاضی زده بودن نوشتن دادگاه رسیدگی به سقوط هواپیمای سانحه هواپیمایی. خب و سر این خیلی بحث کردیم با آقای قاضی، گفتیم این در واقع پیشداوری شما رو نسبت به این مسئله نشون میده. اون 3 روز اولی که داشتین انکار میکردین اسمش سانحه بود. سانحه یعنی که در اثر بدی آب و هوا سقوط کرده، یعنی که در اثر خرابی موتور هواپیما سقوط کرده. سانحه یعنی این. به دنبال اذعان ستاد کل نیروهای مسلح به سرنگونی هواپیما با موشک‌های سپاه، آیت الله خامنه‌ای در پیامی اونچه رخ داده رو حادثه مینامه و دستور پیگیری اصطلاحاً کوتاهی‌ها یا تقصیرهای احتمالی در ماجرا رو میده. دستوری که از همون ابتدا حدود رسیدگی به پرونده رو مشخص میکنه. علی خامنه‌ای در اظهاراتی جداگانه با تاکید بر حمایت کامل از سپاه پاسداران، دغدغه اصلی خودش رو سایه انداختن ماجرای هواپیمای اوکراینی بر حمله مرگبار آمریکایی‌ها به فرمانده نیروی قدس سپاه و معاون 8 شعبی عراق 3 روز قبل از واقعه میدونه. خب سقوط هواپیما حادثه تلخی بود. سعی کردن این قضیه رو به نحوی آرایش بدن که ماجرای یوم الله ناشی از شهادت بزرگ این 2 شهید عزیز رو به دست فراموشی بسپارند. دشمن ما خوشحال شد به خیال اینکه یک مستمسکی به دست آورده است که بتواند سپاه رو زیر سوال ببرد، نیروهای مسلح رو زیر سوال ببرد، نظام جمهوری اسلامی رو زیر سوال ببرد. رئیس دادگاه پرواز 752 ابراهیم مهرانفره و انتصاب او مانند سایر قضات دادگاه‌های نظامی در حوزه اختیارات رئیس قوه قضاییه قرار میگیره که از سوی شخص رهبر منصوب میشه. در این دادگاه‌ها احضار هر نظامی دارای درجه سرتیپی به بالا جز با کسب اجازه از دفتر فرمانده کل قوا امکان پذیر نیست. قوه قضاییه یک عامل مهم اقتدار در اداره کشور، یعنی قضای کشور، دادگستری کشور دست شما، این امکان شما. از این امکان باید حتی اکثر استفاده رو بکنید. در انجام وظایف قانونی خود کوشا باشم. از همه اینها گذشته به طور کلی قضات دادگستری در ایران در شروع حرفه خودشون باید قسم بخورن که به حکومت و رأس اون وفادار باشن و در راستای تحکیم مبانی نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران و اصل ولایت مطلقه فقیه انجام وظیفه نمایم. به روایت صفحات پرونده، دادگاه نظامی برای تعیین تکلیف موضوعات تخصصی به نظرات یک هیئت 21 نفره کارشناسی رجوع میکنه. هیئتی که علیرغم مخالفت شدید شاکیان و وکلا 16 نفرشون عضو رسمی سپاه و بقیه از ستاد کل نیروهای مسلح و سازمان هواپیمایی کشوری هستند. مثلا مسئولیت تیم کارشناسی مراقبت پرواز به سرهنگ پاسدار محمد عادل نظری داده میشه که در شب واقعه مسئولیت مرکز کنترل ترافیک هوایی فرودگاه رو به عهده داشته و از نظر بسیاری از خانواده‌ها باید مورد محاکمه قرار می‌گرفته. با همه اینها دادگاه حتی متن گزارش بیش از 200 صفحه‌ای این هیئت 21 نفره رو هم پنهان می‌کنه و تنها 19 صفحه از نتایج گزینشی اون رو در اختیار شاکیان و وکلا قرار میده. رئیس دادگاه نهایتاً به 10 نفر حکم میده که اغلب در حد 1 تا 3 سال زندانه. متهم ردیف اول پرونده سروان پاسداری به نام مهدی خسرویه که شلیک رو انجام داده و سنگین ترین حکم یعنی 10 سال حبس قابل اجرا رو میگیره. سایر محکومان هم اکثراً از نیروهای رد پایین یا فرماندهان میانی هستند.
اما عالی رتبه ترین مقامی که حکم میگیره سرتیپ علی اکبر صیدون، فرمانده وقت پدافند هوایی نیروی هوافضایی سپاهه که به 1 سال حبس محکوم میشه. البته این احکام هنوز در دیوان عالی کشور نهایی نشدن. آقای حاجی زاده رو شما به عنوان متهم احضار کردید یا خیر؟ غیر از این افراد با پیگیری خانواده ها و وکلا به امیرعلی حاجی زاده فرمانده نیروی هوافضای سپاه در حد سهل‌انگاری و اهمال در انجام وظیفه تفهیم اتهام میشه. اگرچه دادگاه سرتیپ حاجی زاده رو با وثیقه 50 میلیون تومانی آزاد میکنه و بعد با قرار منع تعقیب پروندهش رو میبنده. تو نامرد، یعنی نمیخواد انتقام خون منو بگیرید. حاج قاسم گفت. طبیعتاً تلاش‌های جمعی از بازماندگان برای شکایت از افرادی همچون علی شمخانی دبیر وقت شورای عالی امنیت ملی، محمد حسین باقری رئیس ستاد کل نیروهای مسلح و حسین سلامی فرمانده کل سپاه هم بی‌نتیجه میمونه. در عوض بخش‌های طولانی و ملال‌آوری از دادرسی به پرسش و پاسخ با مهدی خسروی اختصاص پیدا میکنه به عنوان مسئول سامانه موشکی متحرکی که هواپیما رو سرنگون کرده. محاکمه او شاهد اتفاقات متعددیه که تردیدهای خانواده ها رو در مورد ساختگی بودن دادگاه تقویت میکنن. مثلا در جایی مهدی خسروی در پاسخ به سوالاتی که از او شده به روخانی از نوشته‌ای تایپ شده میپردازه که پاراگراف‌های اون با رنگ‌های مختلف اصطلاحاً هایلایت شدن. این صحنه به اعتراض شدید حاضرانی میانجامه که میخوان بدونن مگر متهم از قبل سوالهای دادگاه و جوابهای اونها رو میدونسته. در جای دیگه خسروی در بین حرفاش به 1 سالی که در بازداشت بوده اشاره داره که باعث تعجب حضار از مدت کوتاه بازداشت در 3 سال سپری شده از شلیک موشک میشه. او اما در جلسه بعدی دادگاه صحبت قبلی خودش رو اینطور اصلاح میکنه که 1 سال در انفرادی و 38 ماه در زندان بوده. در چنین فضایی خانواده ها در چند نوبت به متهم هشدار میدن که احتمال قربانی شدنش در پرونده برای حفظ مقصران بالاتر وجود داره. مهدی خسروی ادعا میکنه که نمیدونسته سامانه موشکی تحت مسئولیتش موسوم به تور M1 در مسیر پروازهای مسافربری فرودگاه بین‌المللی تهران مستقر بوده و به همین علت احتمال نمیداده که اون چه هدف شلیک قرار گرفته هواپیمایی غیر نظامیه. بعد از بارها تکرار این ادعا در جلسات مختلف و تایید اون از سوی سایر خدمه موشک‌انداز، دادگاه صورت جلسه دریافتی از پدافند هوایی نیروی هوافضای سپاه رو میکنه که حکایت داره خسروی منطقه استقرار رو به خوبی میشناخته چون قبلا در اونجا آموزش دیده. در اینجا سروان خسروی با صدای بلند خطاب به فرماندهان خودش میگه قرار نبود این صورت جلسه نشون داده بشه و این کمال نامردیه که با من این کار رو میکنید. به طور کلی مسئله استقرار سامانه دفاع موشکی تور M1 در زمان واقعه از مناقشه برانگیزترین موضوعات مورد بحث در دادگاه نظامی به شمار میاد. در طول دادرسی با پافشاری خانواده‌های خشمگین و وکلا و سوالات مکرر اونها فاش میشه که استقرار این سامانه در مسیر تردد هواپیماهای مسافربری نتیجه مخفیکاری عامدانه سپاه پاسداران بوده. نهادی که حتی سیستم یکپارچه پدافند هوایی کشور رو هم که زیر نظر ارتش عمل میکنه از تصمیم مرگبار خودش مطلع نکرده. اینجوری اگه ما شروع کردیم ما رو بزنم. در جلسه خانواده ها مکرراً از علی اکبر صیدون فرمانده وقت پدافند نیروی هوافضای سپاه میپرسند نیروهاش به چه علت چنین اقدام مخفیانه‌ای رو انجام دادن. او پاسخ میده که این کار مطابق نامه نهادی بالاتر صورت گرفته و بعد در پی فشار جمعیت که خواستار معرفی اون نهاد هستن از ستاد کل نیروهای مسلح نام میبره. ولی خانواده ها کوتاه نمیان و میپرسن ستاد کل با چه مجوزی ترتیب استقرار سامانه موشکی بدون اطلاع سیستم یکپارچه پدافند رو داده که سرتیپ صیدون با ذکر سری بودن موضوع از پاسخ تفره میره. با اوجگیری اعتراضات حاضران رئیس دادگاه از صیدون میخواد جوابی بده.
در اینجا فرمانده سپاهی میگه دستور استقرار سامانه رو به بیان او دفتر حضرت آقا صادر کرده. مطابق توضیحات علی اکبر سیدون در 12 آبان 1397 دفتر رهبری دستوری مهم رو از جانب علی خامنه‌ای ابلاغ میکنه که موضوع اون استقرار سامانه‌های اضافی پدافند در مجاورت مراکز موشکی مهمه. یکی از همین سامانه‌ها در 18 دی 1398 در مجاورت مرکز تحقیقات توسعه موشکی سپاه در بیدگنه و درست در مسیر عبور هواپیماهای مسافربری مستقر میشه و با شلیک موشک 176 مسافر رو میکشه. امیرعلی حاجی‌زاده فرمانده نیروی هوافضایی سپاه 3 روز پس از سرنگونی هواپیما تلویحاً به استقرار موشک‌انداز ضد هوایی در چنان مکان پرمخاطره‌ای اذعان میکنه بدون اشاره به دستور رهبر یا استقرار این سامانه دور از چشم سیستم یکپارچه پدافند. بالاترین سطح آماده باش توسط شبکه یکپارچه پدافند به سامانه ها ابلاغ میشه. در این شرایط یه تعدادی سامانه های پدافندی به رینگ پدافند تهران اضافه شد. یعنی اولین سامانه ای که در واقع در محدوده غرب تهران مستقر میشه که همین حادثه ای که توسط اون رقم خورده در اطراف بیدگنه مستقر میشه. در دادگاه نظامی وقتی فرمانده پدافند هوایی سپاه استقرار سامانه تور M1 در نزدیکی فرودگاه رو مطابق دستور رأس نظام میدونه، از او پرسیده میشه سپاه چرا حداقل شبکه یکپارچه پدافند هوایی کشور زیر نظر ارتش رو در جریان این اقدام قرار نداده. علی اکبر سیدون با خونسردی پاسخ میده چون موضوع سری بوده. از جمله افرادی که نقشش در ارتباط با عملکرد سامانه تور M1 در دادگاه به دفعات مورد اشاره قرار میگیره، سرهنگ سپاه داوود جعفری جانشین منطقه پدافند تهرانه. صدفان یکم پاسدار محمد مجید اسلام دوست مسئول میز سامانه های تور M1 در قرارگاه پدافند سپاه شهادت میده که در شب واقعه فرماندهی منطقه و مسئولیت هدایت سامانه ها با داوود جعفری بوده. در دادگاه جعفری یکی از افرادی معرفی میشه که با اعلام خبری غیر موثق مبنی بر حمله موشکی به کشور نیروهای میدانی رو برای شلیک به اهداف پرنده تحریک کرده. در جایی حتی داوود جعفری به عنوان یکی از کلیدهای وقایع اون شب مورد اشاره قرار میگیره. در هر صورت ادای شهادت سرهنگ جعفری در دادگاه پرواز 752 ممکن نمیشه، چون در حالی که این دادگاه جریان داره رسانه‌های ایران از کشته شدنش خبر میدن. منابع وابسته به سپاه زمان مرگ داوود جعفری رو اول آذر 1401 مکان اون رو سوریه و دلیلش رو انفجار بمب اسرائیلی ها ذکر میکنن. بعضی منابع سوری مدعی میشن 6 افسر اطلاعاتی سوریه به اتهام ارائه اطلاعات منجر به قتل او دستگیر شدن. در این حال سرهنگ جعفری تنها منبع مطلعی نیست که از دسترس خارج میشه. یوگنی ینین که پس از واقعه سرپرست هیئت مذاکره کننده اوکراینی در پرونده پرواز 752 و معاون وزارت خارجه این کشور هم در 29 دی 1402 و در سانحه سقوط هلیکوپتر جون خودش رو از دست میده. هرچند او در زمان مرگ دیگه در اون سمت‌ها قرار نداره و معاون وزارت کشور اوکراینه. ینین خواستار توضیح تهران در مورد تصمیم‌هایی بوده که پیش از واقعه امنیت مسافران هوایی رو به خطر انداختن. او پس از 2 سال پیگیری بی‌حاصل ضمن گلایه از پنهانکاری مقام‌های ایرانی در مورد شواهد کلیدی پرونده وعده میده گذشته از اون که چه میزان وقت و تلاش لازم باشه برای کشف حقیقت بکوشه. بسم الله قاسم الجبارین. از مهمترین موضوعاتی که خانواده‌های حاضر در دادگاه خواستار شفاف‌سازیش هستند، تأثیر بازگذاشتن فضای کشور بر امنیت مسافران هواییه.
اون هم در 18 دی 1398 که به باور مسئولان نظامی شرایط جنگی برقرار بوده. چون 5 ساعت قبل از شلیک موشک به هواپیمای اوکراینی، سپاه پاسداران 2 پایگاه آمریکایی در عراق رو در اقدامی انتقامی تحت عنوان عملیات شهید سلیمانی هدف حمله موشکی قرار داده و نگران واکنش احتمالی ایالات متحده بوده. رزمندگان شجاع نیروی هوافضای سپاه طی عملیاتی موفق به نام عملیات شهید سلیمانی با رمز مقدس یا زهرا سلام الله علیها با شلیک 10 فروند موشک زمین به زمین پایگاه هوایی اشغالی ارتش تروریستی و متجاوز آمریکا موسوم به عین الاسد را در هم کوبیدند. همه یگانه‌های آفندی و پدافندی در آماده باش 100% بودند. خب طبیعتاً سامانه‌های مستقر در تهران و پدافند تهران هم در همین شرایط به سر می‌بردند. ما کاملاً، یعنی فرمانده هوافضای ما کاملاً در صحنه در حال جنگ بود. ما همه در حال جنگ بودیم. ما در بالاترین حد آماده باش بودیم. کاملاً شرایط جنگی بود. از اظهارات فرماندهان برمیاد که در اون مقطع به ویژه دغدغه حمله آمریکا به اقامتگاه رهبر جمهوری اسلامی رو داشتن. این دغدغه ظاهراً بعد از انتشار توییتی تهدیدآمیز از سوی دونالد ترامپ در 15 دی 1398 شدت گرفته بود. با این مضمون که اگر حمله علیه آمریکایی‌ها انجام بشه، آمریکا 52 نقطه ایران و از جمله نقاطی فرهنگی رو میزنه که در نگاه فرماندهان سپاه معنی خاصی داشت. فوری اومدن گفتن چی؟ اگر ایران کاری بکنه ما 52 نقطه رو میزنیم. اون اشاره به نقطه فرهنگی بیت رهبری بود که بعد احساس میکردن که ایران باید عقب بشینه، ایران نباید کاری بکنه. باید غافلگیر میکردیم، باید دشمن را فریب میدادیم و باید برای واکنش متقابل آماده میشدیم. ما بازی جنگمان را تا آخر پیش بردیم. اینجا میدانی نبود که ما فکر کنیم میزنیم تمام میشن. او گفته 52 نقطه، او عکس‌العمل نشان میده. شما چه میکنید؟ طبق قوانین ایران، سازمان هواپیمایی کشوری با تصویب هیئت وزیران از اختیار بستن فضای کشور برخورداره، ولی خیلی از خانواده‌ها با گرایش‌های مختلف با توجه به وضعیت نظامی امنیتی خاص 18 دی 1398 تصمیم گیری در این مورد رو متوجه شورای عالی امنیت ملی دونستن، برداشتی که بعضن در رسانه‌های رسمی هم بیانش کردن. پرواز چرا لغو نشد عذرخواهی میکنم، این جواب به ما ندادن. کی مسئولش بود؟ در اون شب من دغدغه داشتم، من خانواده پرواز لغو نکردن. اگر شورای امنیت ملیه، اگه مسئولین وقتن، اگر اون مسئولی که میگه من خوابیدم شب متوجه نشدم، مثل شما صبح شنبه متوجه شدم که 200 نفر آدم کشتن در اون زمان، اینا رو جواب بدید. ببین من خواهش میکنم. محمد جواد ظریف وزیر خارجه وقت ایران در مصاحبه‌ای با اشپیگل در بهمن 1398 بازموندن فضای کشور رو یک تصمیم فنی و سیاسی توصیف میکنه که بر نقش ملاحظات سیاسی در این تصمیم تاکید داره. در جلسه ای از دادگاه، مسعود نیکبخت، مدیر کل کنترل ترافیک هوایی شرکت فرودگاه‌ها و ناوبری هوایی، در هنگام واقعه راجع به علت بسته نشدن آسمان ایران توضیح صریح‌تری میده. او تاکید میکنه که چنین تصمیمی رو میبایست شورای عالی امنیت ملی به سازمان هواپیمایی کشوری ابلاغ میکرده. نیکبخت سپس به این پرسش که آیا پیشتر این اتفاق افتاده بود که آسمان بر روی پروازهای مسافربری بسته بشه، پاسخ مثبت میده. او مشخصاً از تجربه بسته شدن فضای ایران برای تست موشک یاد میکنه، سخنی که در نگاه بازماندگان، یعنی امنیت مسافران هوایی در 18 دی 1398 در حد یک آزمایش موشکی در گذشته اهمیت نداشته. در ارتباط با نقش شورای عالی امنیت ملی، خانواده‌های حاضر در دادگاه در چند نوبت به فایل صوتی گفتگوی تلفنی میان حسین رضایی‌فر،
مدیر کل وقت دفتر بررسی سوانح و حوادث سازمان هواپیمایی و جواد سلیمانی همسر الناز نبیی از جانباختگان اشاره می‌کنند. مسئول کلیر کردن فضای کشور چی؟ آسمون کشور کیه؟ فضای کشورم بسته میشد، دو تا فضای کشور پایینم میشد بحرین و قطر، هر دو بسته میشد. قبول دارید؟ اینو حالا من آقای حاجی‌زاده می‌خواست حمله میشه، تا من اینا می‌بستم آیا عملیات رو نمیدم. آقای رضایی فر که در زمان انتشار فایل صوتی رئیس تیم تحقیقات درباره علل سرنگونی پرواز 752 پس از انتشار صحبتاش راجع به لو رفتن حمله موشکی در صورت بسته شدن فضای ایران از ریاست این تیم برکنار میشه. شما هم مثل من او رو شجاع. یک فایل جنجالی دیگه منسوب به محمد جواد ظریف و شبکه خبری CBC کانادا در بهمن 1399 بخشایی از اون رو دستمایه یک گزارش اختصاصی میکنه. CBC از وزیر خارجه وقت ایران نقل میکنه که برای سرنگونی هواپیمای اوکراینی 1000 احتمال و از جمله وجود افراد نفوذی قابل تصوره، ولی حتی اگر فرض شه که اقدامی سازمان یافته و عمدی بوده، عاملانش هرگز در مورد اون اطلاع رسانی نمی‌کنن. او ادامه میده چون اطلاع رسانی علنی در این مورد ممکنه سیستم دفاعی کشور و مصالح ملی رو به خطر بندازه. البته ظریف با انتشار توییتی فایل صوتی رو جعلی میدونه. اشاراتی خبرسازتر به نقش نیروهای نظامی در جریان گفتگوی رسانه‌ای زهرا مجد و محسن اسدی لاری، والدین محمد حسین و زینب اسدی لاری، از جانباختگان پرواز 752 صورت میگیره. ما احساسمون که یک سپر انسانی گذاشتن. خودشون چی هست در مقابل این فرضیه؟ دفاع چیه؟ اصلا خودشون اینو میگن. چی میگن؟ میگن اگر این هواپیما نمیافتاد جنگ سختی همون روز بعد اتفاق میافتاد، آمریکا حمله میکرد و 10 میلیون جمعیت شاید در خطر بودن. زهرا مجد در مصاحبه جداگانه گوینده سخنان مورد اشاره رو حسین سلامی، فرمانده کل سپاه پاسداران معرفی میکنه. اگرچه سپاه در اطلاعیه‌ای نقل قول صورت گرفته از فرمانده رو تحریف شده میدونه. در مجموع به نظر میرسه باور به استفاده از مسافران هوایی به عنوان سپر انسانی در میان بازماندگان مسافران پرواز 752 با دیدگاه‌ها و گرایش‌های مختلف رواج قابل توجهی داره، چون این باوری در جمع‌بندی گزارش انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز 752 هم برجسته است که حکایت داره جمهوری اسلامی ایران در بالاترین سطح هوشیاری نظامی و با بازگذاشتن عمدی فضای هوایی ایران برای پروازهای غیر نظامی از هواپیماهای مسافربری به عنوان سپر انسانی در مقابل حملات احتمالی آمریکا استفاده کرده است. با وجود موضع‌گیری‌های پی در پی مقامات برای اثبات صحوی بودن سرنگونی پرواز 752، از شرح جلسات دادگاه مشخصه که تناقضات منطقی مواضع و گزارش‌های رسمی مکرراً برای حکومت دردسرهای تازه ایجاد کردند. بخشی از کلیدی ترین تناقضات مورد اشاره خانواده‌ها و وکلا متوجه ادعاهای مطرح در گزارش 25 اسفند 1399 دفتر بررسی سوانح و حوادث هوایی سازمان هواپیمایی کشوری هستند، به ویژه قسمت‌هایی که به وقایع منتهی به شلیک موشک زمین به هوا می‌پردازند. در گزارش از جمله این ادعای جنجالی مطرح میشه که مسئول سامانه موشکی مستقر در بیدگنه هواپیمای اوکراینی رو با یک موشک کروز که در حال نزدیک شدن به تهران بوده اشتباه گرفته. هرچند برای طیف وسیعی از متخصصان قابل فهم نیست که چطور امکان داره یک سامانه پدافند هواپیمایی 40 متری رو که در حال خروج از پایتخت بوده با موشکی حدوداً 6 متری که در حال ورود به محدوده تهرانه اشتباه بگیره.
مهمتر اون که مسئول سامانه تور M1 معترفه پس از اولین شلیک به هواپیما در ساعت 6:14 شاهد دور زدن اون برای بازگشت به فرودگاه بوده، یعنی رفتاری که حتما از یک موشک سر نمیزنه. با وجود این او 26 ثانیه پس از شلیک اول دومین موشک رو به سمت هدف روانه میکنه تا از نابودی اون مطمئن بشه. در یکی از اوراق پرونده متن پرسش و پاسخ عجیبی از مهدی خسروی در تیر 1399 به چشم میخوره که در ارتباط با فاصله بین دو شلیکه. خسروی اذعان داره که وقتی هدف بعد از شلیک اول دور زده در صفحه نمایش داخل سامانه بالهای هواپیما رو دیده، اما برای بار دوم به اون شلیک کرده. او روایت میکنه با خودم گفتم عمرن بذارم فرار کنی و ادامه میده حتی شلیک سوم رو میخواستم انجام بدم که هدف آتش گرفت و منصرف شدم. خسروی بعدها در دادگاه مورد سوال قرار میگیره که وقتی دیده هدف هواپیماست و کروز نیست چرا خواسته اون رو منهدم کنه و به سادگی پاسخ میده که فکر میکرده هواپیما جنگیه. او به علاوه مدعی میشه در مورد اینکه شلیک بکنه یا نه با بیسیم از شبکه پدافندی سپاه استعلام کرده ولی ارتباط قطع بوده. اگرچه دادستان نظامی وقت استان تهران غلام عباس ترکی با رد این اظهارات قطع ارتباط رو در حد چند ثانیه میدونه و میگه متهم در 26 ثانیه میان دو شلیک امکان کسب تکلیف رو داشته. در هر صورت ادعای قطع ارتباط بیسیم به توجیهی برای حامیان افسر شلیک کننده به هواپیمای اوکراینی تبدیل میشه که برای دفاع از او حتی به تولید کلیپ‌های تبلیغاتی رو میارن. پس چرا به موشک آمریکایی شلیک نکردی؟ سامانه پدافند اعلام کرده بود که کروزهای آمریکایی وارد ایران شده، ولی یه دفعه ارتباطمون قطع شد. منم نمیدونستم باید چه کار کنم. فقط من بودم و خدا و 10 ثانیه وقت تصمیم بگیرم. منم شلیک نکردم چون احتمال میدادم که هواپیمای مسافربری باشه. شما به خاطر یه احتمال باعث شدید یک فرودگاه نابود بشه. توضیح گزارش سازمان هواپیمایی برای رفتار مرگبار سامانه تور M1 اونه که در ساعت 4:54 صبح روز واقعه این سامانه به دلایل تاکتیکی مکان خودش رو حدود 100 متر تغییر داده و بعد تا ساعت 6:07 در حالت استندبای قرار داشته، یعنی رادارهای اون غیر فعال بوده. به ادعای گزارش در جریان این جابجایی جهتیاب تور M1 که باید همواره نسبت به شمال تنظیم شه 105 درجه منحرف شده و چون سامانه غیر فعال بوده در همون حالت باقی مونده. سرانجام وقتی سامانه به حالت عملیاتی برگشته به خاطر انحراف جهتیابی در تشخیص مسیر حرکت پرواز 752 دچار اشتباه شده و به طرف اون شلیک کرده. در جلسه ای از دادگاه یکی از بازماندگان از مهدی خسروی میپرسه آیا پس از جابجایی 100 متری این سامانه برقش همچنان وصل بوده یا نه؟ خسروی به این پرسش پاسخ مثبت میده. ظاهراً بدون اون که متوجه باشه اعترافش چطور کلیت روایت حکومتی رو در مورد اصلاح نشدن انحراف 105 درجه‌ای به خاطر غیر فعال بودن سامانه زیر سوال میبره. طبق کتاب راهنمای روسی سامانه تور M1 این سیستم دارای یک کامپیوتر مرکزی و همچنین مجموعی از حسگرها به نام سامانه ناوبری داخلی هست. این مجموعه از حسگرها که شامل زاویه سنج‌ها و شتاب سنج‌ها هستند در هر لحظه تغییرات در موقعیت و جهت سامانه تور M1 رو به کامپیوتر مرکزی مخابره می‌کنند و کامپیوتر مرکزی هم این اطلاعات رو با رادار کنترل و هدایت موشک به اشتراک میذاره. خب زمانی که گفته میشه سامانه در حالت استندبای یا غیر فعال قرار داره، این به این معنی نیست که این حسگرها و این کامپیوتر غیر فعال هستند، بلکه این به این معنی هست که اون دو رادار اصلی سامانه
تورم 1 که یکی وظیفه کشف هدف و دومی همونطوری که گفته شد وظیفه هدایت موشک به سمت هدف رو دارن، این دو رادار غیر فعال هستن و دلیلش هم این هست که خب با غیر فعال بودن و منتشر نکردن امواج راداری موقعیت سامانه تورم 1 مشخص نمیشه. اما این به این معنی نیست که در واقع این مجموعه حسگرها غیر فعال هستند. مجموعه حسگرها فعال هستند و در هر لحظه تمام تغییرات موقعیت و زاویه سامانه تورم 1 رو ثبت میکنن و با کامپیوتر مرکزی به اشتراک میذارن. در نتیجه این ادعا که بر اثر جابجایی در زمانی که سامانه در حالت غیر فعال بوده 105 درجه اختلاف در زاویه تورم 1 نسبت به موقعیت اولیش به وجود اومده از لحاظ فنی قابل قبول نیست. در دادگاه پاسخ متقاعد کننده‌ای به این پرسش داده نمیشه که اساساً چرا باید سامانه تورم 1 به ادعای مقامات از ساعت 4:54 تا 6:07 در حالت غیر عملیاتی قرار می گرفته. به عبارت دیگه چرا یک سامانه پدافندی که در شرایط اصطلاحاً جنگی و به طور اضطراری برای دفاع از یک مرکز حساس مستقر شده بیش از 1 ساعت در مجاورت اون غیر فعال بوده. در پس زمینه چنین ملغمه‌ای از ابهامات شکلی و محتوایی تعجبی نداره که دادگاه به صحنه یادآوری مکرر شواهد پنهانکاری از زبان خانواده‌ها و وکلا تبدیل میشه. در نگاه بازماندگان همزمان با انتشار خبر دروغ سقوط هواپیما بر اثر نقص فنی، نهادهای حکومتی به محو عامدانه شواهدی مهم پرداختند. اونها در همین ارتباط مکرراً یادآوری میکنن که پس از متلاشی شدن هواپیما، نیروهای امنیتی با صاف کردن مکان سرنگونی با بولدوزر مستنداتی مهم رو از بین بردن. در یکی از جلسات حسن رضایی‌فر رئیس وقت تیم تحقیقات درباره سرنگونی پرواز 752 میگه اصطلاحاً جمع کردن بقایای هواپیما کار محسن خانچرلی فرمانده انتظامی وقت غرب استان تهران بوده. رضایی‌فر ادامه میده که از این فرمانده خواسته که صحنه حفظ بشه و خبر داده که نمایندگان اوکراین و کانادا به محل میان تا بقایای موجود رو ببینن، اما مخاطبش جواب میده که دستور داره صحنه رو جمع کنه. رضایی‌فر به علاوه حکایت میکنه که علی عابدزاده رئیس وقت سازمان هواپیمایی کشوری همون روز اطلاع داده که قرار یک تیم امنیتی ویژه به محل سقوط هواپیما بیاد و در این زمینه با شورای عالی امنیت ملی هماهنگی شده. موشکی با اون اصابت نکرده. در مورد نقش تیم اعزامی در مدیریت صحنه و هماهنگی‌های انجام شده با شورای عالی امنیت ملی اطلاعات بیشتری در دست نیست، ولی نقل قول منتسب به عابدزاده به زمانی مربوط میشه که او چهره کلیدی اطلاع رسانی حکومت در چارچوب ملاحظات امنیتی بوده. یکی از شایعاتی که مطرح شده گفتن که بقایای یک موشک روسی رو کنار این هواپیما پیدا کردن. نه، هیچ هم چیزی نبوده، هم چیزی نیستش. خب شاید تو بعضی شبکه‌های مزید بعضی مسئله بسازن، ولی هم چیزی نیستش. این بحث انفجاری هم که ایشون بهش اشاره کردش بر اساس برخورد هواپیما به زمین بوده، نه اینکه بخواد چیزی دیگه بخواد رو زمین هواپیما منفجر بشه. ضمن که هواپیما رو دیدن، یعنی هم فیلمش دیدن هم شاهدان دیدن که این هواپیما آتش گرفته اومده به زمین خورده. این دیگه نمیتونه بحث انفجار غیر ذالک توش باشه. همه اینها در حالیه که مطابق شواهد موجود بخش مهمی از وسایلی که کم و بیش سالم موندن و نهایتاً از سوی مسئولان به خانواده‌های جانباختگان تحویل داده شدن هم در معرض دستکاری هدفمند قرار گرفتند. به گزارش انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز 752، خانواده‌ها حتی پس از شناسایی وسایل الکترونیکی عزیزانشان اجازه دسترسی به این وسایل را پیدا نکردند و به آنها گفته شد که محتوای این وسایل در حال بازبینی است.
برخی از وسایل الکترونیکی به خانواده‌ها بازگردانده شدند، اما کارت حافظه آنها توسط مقامات برداشته شده بود. در گزارش همچنین نتایج بررسی تخصصی تعدادی از این وسایل الکترونیکی نقل شده که در کانادا و به سفارش انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز 752 صورت گرفته. بررسی که از بازبینی و خروج کارت‌های حافظه و تخریب اطلاعات ذخیره شده در ابزارهایی چون موبایل، لپتاپ و ساعت هوشمند حکایت داره. در روایتی مشابه، الکساندر رووین، رئیس وقت تیم تحقیقات جنایی کیف که در پی واقعه به تهران اومده بود، هم شهادت میده پس از حضور کارشناسان اوکراین در محل سرنگونی هواپیما، مقامات ایران چندین موبایل و تبلت متعلق به 176 جانباخته پرواز رو از تیم اوکراینی گرفتن. بسیاری از نزدیکان جانباختگان پرواز 752 از چنین شواهدی نتیجه گرفتند که مقام‌های حکومتی به هر علت نگران تصاویر یا صداهای ضبط شده در هواپیما پیش از سرنگونی بودند. این نتیجه گیری به ویژه با توجه به مواردی از آخرین تماس‌های جانباختگان با خانواده‌هاشون تقویت شده که بعضاً از داخل هواپیما صورت گرفتند. تماس‌هایی که از تلاش ماموران امنیتی فرودگاه برای یافتن دارندگان پاسپورت آمریکایی حکایت داشتند. شاهرخ اقبالی بازفت که به همراه مریم آقامیری همسر و شهرزاد دختر 8 سالش مسافر پرواز 752 بود، از جمله این افراده. به روایت یکی از بستگان او، پیش از سوار شدن مکرراً از آقای اقبالی بازفت سوال میشه که آیا پاسپورت آمریکایی داره یا نه و مکرراً جواب میده که با وجود اقامت طولانی در آمریکا شهروندی اون کشور رو نگرفته. حتی پس از سوار شدن به هواپیما، او و برخی مسافران دیگر رو پیاده میکنن و به سالن فرودگاه برمیگردونن تا مجدداً از اونها در موضوع پاسپورت آمریکایی تحقیق بشه. طبق نقل قولی از آخرین مکالمات موبایلی خانواده، او این بار به ناچار با چند جا تماس تلفنی میگیره تا مأموران امنیتی رو قانع کنه که شهروندی آمریکا رو نداشته و سرانجام به داخل هواپیما برمیگرده. غیر از شاهرخ اقبالی بازفت، حداقل 2 مسافر دیگه پرواز 752 هم قبل از سوار شدن در معرض پرسش‌های مشابه ماموران راجع به پاسپورت آمریکایی قرار می‌گیرند. البته این افراد فقط کسانی هستند که خود یا همراهانشون در زمان محدود باقی مونده به پرواز که موبایل‌ها هنوز فعال بودن، ماجرای سوالات ماموران رو با کسانی در میون گذاشتن. با توجه به استرس ناشی از پرسش و پاسخ در پست امنیتی فرودگاه و احتیاط قابل تصور مسافران از گفتگوی موبایلی در خصوص سوالات ماموران، میشه احتمال داد تعداد کسانی که از اونها پرسیده شده پاسپورت آمریکایی دارن یا نه به 3 نفر محدود نباشه. در هر صورت خیلی از خانواده‌ها جستجوی ماموران برای دارندگان پاسپورت آمریکایی رو که لابد در اجرای دستورات سلسله مراتب بوده، نشانه محتمل از عمدی بودن سرنگونی هواپیمای اوکراینی میدونن. به باور اونها این کار ممکنه برای پرهیز از کشته شدن احتمالی اتباع آمریکایی و اجتناب از افزایش ریسک درگیری با ایالات متحده انجام شده باشه. با مرور روایت‌های ثبت شده از دادگاه پرواز 752، تردیدی باقی نمیمونه که خانواده‌های ناظر نوعاً هدف قرار گرفتن این پرواز رو عمدی دونستن. طی جلسات محاکمه در میان این خانواده‌ها 2 دیدگاه مسلط قابل تشخیص هستند. مطابق دیدگاه اول، حکومت با بازگذاشتن عامدانه فضای کشور در زمانی که نگران درگیری نظامی بوده، جان همه مسافران پروازهای غیر نظامی رو به خطر انداخته تا در عوض به اهدافی امنیتی برسه. مثلا آمریکا رو از حملات هوایی احتمالی منصرف کنه. مطابق دیدگاه دوم اما، سپاه پاسداران برای رسیدن به اهداف امنیتی مشابه یک هواپیمای مشخص یعنی پرواز 752 رو هدف قرار داده و منهدم کرده. خانواده‌های حاضر در جلسات دادرسی، فارغ از اون که به کدام تفسیر بیشتر اعتقاد داشته باشن، در مقابل هر تلاش دادگاه و مقام‌های شرکت کننده در اون برای غیر عمدی معرفی کردن واقعه، سرسختانه موضع گرفتن. رویکردی که ادامه اون در خارج از دادگاه
به معنی اتخاذ تصمیم‌هایی به غایت دشوار بوده. میدانم تاباندن نور بر تاریکخانه اشباح این جنایت بین المللی ممکن است تاوان داشته باشد. چه تاوانی بالاتر از کشته شدن 4 عزیزم در آسمان وطن. من بعد از این مصیبت و بی نتیجه ماندن امر دادخواهی در ایران چیزی برای از دست دادن ندارم. به مرده متحرکی میمانم که فقط نفس میکشد. از دیدن عکس‌های عزیزانم چشمها را دزدیده شرمنده میشوم که چرا من زنده ام و آنان زیر خاک مدفون. تلاشم بر این است که این پرونده مشمول مرور زمان نشود. این رویکرد آشکارا حاصل جمع‌بندی بازماندگان از رفتار حکومت بوده. اغراق نیست اگر گفته بشه که هرچه مقام‌های رسمی بیشتر حرف زدن، نمونه‌های جدیدتری از تناقضات و ادعاهای بی‌مبنا تولید کردند. به این ترتیب در عمل دلایل بیشتری رو در اختیار بازماندگان گذاشتن تا ادعای محوری سخنگویان حکومت در مورد دلیل سرنگونی هواپیما رو هم مثل ادعاهای محوری حکومت در روزهای پس از واقعه غیر معتبر بدونن. سرانجام اما به نظر میرسه چیزی که تأثیر نهایی رو بر قضاوت بازماندگان گذاشته نحوه برگزاری دادگاه پرواز شماره 752 بوده. دادگاهی که به باور طیف متنوعی از اونها به عرصه‌ای به کلی متفاوت از پنهانکاری حکومتی تبدیل شده، تا جایی که در نهایت گویی حتی آخرین تلاش‌های خانواده‌ها رو برای پیگیری پرونده هواپیما در قوه قضاییه جمهوری اسلامی ایران بلا موضوع کرده.